дар комиссариати ҳарбии шаҳри турсунзода бахшида ба даъвати баҳории ҷавонони соли таваллудашон 1989-1998 чорабинии тантанавӣ доир гардид. дар чорабинии мазкур намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, ҷамоату деҳот, комиссариати ҳарбӣ ба сухан баромада қайд намуданд ки мутобиқи талаботи моддаи 43 сарқонуни ҷумҳурии тоҷикистон ҳифзи ватан қарзи муқаддаси ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон аст. фаромӯш набояд кард ки ҷумҳурии тоҷикистон баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ соҳиби артиши миллии худ гардида иқтидори мудофиаи он сол то сол густариш меёбад. ҳоло дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон ҷавонони ба ору номуси ватан, афсарону сарбозон донишу маҳорати خود را بهر حمایت منفعت‌های دولت و امنیت کشور سایقل می‌دهند. با خواهش خود به خدمت مادر وطن رفته ایستادم. من می‌خواهم مادر خود را، وطن خود را صادقانه خدمت کرده او را حمایت نمایم. می‌خواهم با سر بلند خدمت کرده و پیش پدر و مادر خود برگردم. می‌خواهم که وطن خود را از دشمنان درونی و بیرونی محافظت نموده. می‌خواهم با سر بلند خدمت نموده به نزد پدر و مادر به نزد یار و رفیقان خود برگردم. چون خدمت کردن این یعنی که قرضی هر یک فرزند تاجیک است، مردانه رو باید هر یک تایم باید رویم. بعداً در چاره‌بینی اشتراکچیان جنگ بزرگ وطنی، پدر و مادران و خود دعوتشوندگان نیز به سخن برآمدند از تجربه روزگار، متانت و مردانگی و شجاعتمندی و دلیری ابراز نظر کردند. ما از دولت، از رهبر دولت، از پیشوای ملت، اساس زور وحدت بسیار مننده هستیم. من فرزندو برای یک بالیده برای خرسندی و صفی خواه مسلح جمهوری ترکستان با خدمت می روند. ما خرسندیم از دولت. ما باید که فرزندان سوز به خدمت روی کنیم، سوق سلامت و پیش پدر مادر بر بگردند. طبق معلومات رهبری کمیسریت حربی شهر ترسونزاده امروز زیاده از 70 نفر دعوتشوندگان به طور اختیاری سفربر کرده میشوند و حالا زیاده از 1000 نفر جوانان شهر ترسونزاده در صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان در مرز و بوم کشور قرض مادر وطن را با سری بلند ادا نموده ایستادند. چون که خدمت کردن به وطن این حمایه پدر و مادر و برادر و خواهر است و باید فراموش نسازیم که ارتش ملی تکیهگاه دولت و سپری ملت است. امروز شکلی که می‌بینیم با در کمیسریت حربی شهر ترسونزاده زیاده از 70 نفر جوان پسران شهر ترسونزاده جمع شدند. بخش جوانان واجب است شهر ترسونزاده در آینده نیز در موسم دعوت بهاری کوشش می‌کند که جوان پسران شهر ترسونزاده را با خدمت حربی به صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان دعوت نماید. با تشکیل کردن کارهای فهماندهی در جماعت‌های دهات و شهر دعوتشوندگان با اختیار خود در صحن کمیسریت حربی حاضر شدند. اینها تیارند که با خواهش خود در صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان رفته خدمت کنند. آینده ما کوشش میکنیم که همین خیل کارهای فهماندهی را در تمام حدود شهر ترسونزاده گذرانیم و خدمت تربیه حربی و وطن دوستی جوانان را در حدود شهر ترسونزاده تیار نماییم. از طرف بخش جوانان ورزش و سیاحی شهر ترسونزاده در این روز به همه دعوتشوندگان سر و لباس‌های ورزشی تقدیم کرده شد. اینچنین ورزشکاران مکتب ورزشی جوان نورستانی شهر با پیشنهاد برنامه مخصوص چالاکی و هوشیاری خود را نشان داده چاره‌بینی را باز هم رنگین و تماشاباب گردانیدند. به خاطر بریدگی دعوتشوندگان باشد از طرف هنرمندان شعبه فرهنگ شهر ترسونزاده برنامه‌های جالب و رنگین نمایش داده شد. نوازگران با والدان خود تا درگاه رقص و خرسندی کردند. گزارش خورشید علیم و فیروز میرزایف از شهر ترسونزاده برای برنامه اطلاعاتی نوی.